بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله و الصلاة والسلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت یا ادب عبادت در خدمت شما ایزن هستم. برنامه امروز در مورد ادب صله رحم هست که ما چگونه صله رحم رو انجام بدیم. امروزه ظاهراً بسیاری از ماها در این امر کوتاهی میکنیم و همه به یک نوع به فکر خودشون هستن و کسی به فکر دیگری یا قوم و خویش و جماعت خودش نیست و بسیاری از گرفتاری ها و مشکلات ممکنه به سبب همین امر باشه که انسان نافرمانی امر خدا میکنه. امروزه ما میبینیم که حالا مریضی که شیوع پیدا کرده یا این ویروسی که شیوع پیدا کرده، چقدر مردم مو به مو دستورات رو اجرا میکنن برای اینکه مبادا مبتلا به این ویروس بشن. خداوند تبارک و تعالی و پیامبر گرامی اسلام دستورات اکید به ما دادن که ما این دستورات رو انجام بدیم برای سلامتی خود در دنیا و آخرت. آیا شایسته تر نیست که ما دستورات خدا و پیامبرش رو مو به مو اجرا کنیم تا اینکه به این گرفتاری ها مبتلا نشیم؟ این گرفتاری ها، این بیماری ها، این مصائب و مشکلات همه و همه برمیگردد به دوری جستن از تعالیم دین مبین اسلام. انسان وقتی که نافرمانی امر خدا میکنه، خداوند عذاب میفرستد. خداوند در قرآن کریم میفرماید واتقوا فتنة لا تصیبن الذین ظلموا منکم خاصة. از فتنه بترسید که فقط مختص افراد ظالم نیست، همه رو در بر میگیره. صبر خدا زیاده، ولی وقتی که عذاب الهی نازل شد عمومی میشه. پس ما باید به خود برگردیم. اینها همه یک نوع تلنگر است برای اینکه ما به خودمون بیاییم. مردن توسط حالا ویروس کرونا ممکنه 1% یا 2% یا 5%، من حد اکثر بگم 5% بیشتر نیست، ولی مرگ هر انسان 100% است. هر آن ممکنه انسان از این دنیا بره به هر سببی. ما که از آینده خود خبر نداریم که چگونه خواهیم مرد، کجا خواهیم مرد، چطوری خواهیم مرد. پس اینها همه یک نوع تلنگری است برای اینکه ما به سوی خدا برگردیم، به سوی خدا توبه کنیم، از کارهای ناشایسته که قبلا انجام دادیم دست بکشیم. از ادب یا یکی دیگر از آداب صله رحم اینه که انسان صله رحمی که انجام میده چشم داشته کمک نداشته باشه. مثلا من میگم که به فلانی کمک میکنم، اونم باید در ازاش به من کمک بکنه. مقابله به مثل نباید باشه. هدف باید لله باشه، به خاطر خدا. زیرا این گونه صله رحم بهش گفته نمیشه. صله رحم اینه که انسان به خاطر رضای خدا این کار رو انجام بده. مثلا من اگر یک قوم و خویش یا جماعت یا نزدیکی دارم که احتیاج به و نیاز به کمک داره، من به خاطر رضای خدا بیام بهش کمک بکنم، نه اینکه بیام آقا کمک بکنم که بله در آینده او هم به من کمک بکنه. یا اینکه اگر کسی مثلا قوم و خویش و جماعتی به من سلام نمیکنه، منم سلامش نمیکنم، یا خونه من نمیاد منم خونش نمیرم. خلاص. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرماند لیس الواصل بالمکافئ ولكن الواصل الذي اذا قطعت رحمه وصلها. دقت کنید، خیلی مهمه. لیس الواصل بالمکافئ، میگه وصل کننده رحم یا کسی که صله رحم را انجام میده، لیس الواصل بالمکافئ، کسی که صله رحم را انجام میده نباید انتظار پاداش داشته باشه.
ولكن الواصل الذي اذا قطعت رحم وصلها. یعنی اونجا وصل کننده یا وصل صله رحم به این نیست که ما یعنی به همدیگر کمک بکنیم یا پاداش بدیم. اگر او به من کمک کرد منم بهش کمک میکنم. ولكن الواصل اذا قطعت رحم وصلها. اما وصل کننده رحم یا کسی که صله رحم را انجام میده اون کسی است که اگر صله رحمش قطع بشه او میاد وصل میکنه. یعنی اگر طرف مقابل با او بد رفتاری کرد، با او قطع رابطه کرد، او میاد رابطه رو دوباره برقرار میکنه و دید و بازدیدش رو میکنه. اگر من با یکی از جماعت یا یکی از برادرام اختلاف داشته باشم، با هم جنگ و دعوایی داشته باشم، با هم ناراحتی داشته باشم که از هم جدا شده باشیم، من به خاطر رضای خدا میام و از او دید و بازدید میکنم، صله رحم رو انجام میدم، میرم اگر مشکلاتی داره برطرف میکنم کارش رو. اینو بهش میگن صله رحم. او قطع ارتباط کرده، قطع رابطه خویشاوندی کرده، اما من میام این رابطه خویشاوندی رو برقرار میکنم. این پیامبر بفرمود این واصل است. وصل کننده رحم اینه که اگر طرف مقابل با تو قطع رابطه کرد تو قطع رابطه نکنی، نگی که بله اونم مثلا خونه منم خونش نمیرم، اون به من سلام نمیکنه منم سلامش نمیکنم، مگه اون از من بهتره؟ مگه اینطوری نباید باشه. ابن حجر رحمت الله علیه میفرمان در فتح الباری، میگه که افرادی که یعنی اصل وصل رحم 3 درجه هستش. یعنی کسانی که در ارتباط با همدیگر 3 گونه هستند. یکی مواصل هست، کسی که فقط به خاطر رضای خدا صله رحم رو انجام میده و ارتباط خویشاوندی رو برقرار میکنه. این یک گونه هستند، بالاترین درجه هستش. افرادی دیگر هستند که مکافئ هستند، یعنی صله رحم رو انجام میده در مقابل که پاداش بگیره. مثلا من میام خونه فلانی میرم، هدیه براش میبرم، انتظار دارم که بله اونم بیاد خونه من برای من هدیه بیاره. اگر من هدیه بردم رفتم خونش اون نیومد، دیگه منم نمیرم. این بهش میگن مکافئ، کسی که انتظار پاداش داشته باشه. سوم قاطع هست، کسی که قطع رحم میکنه، رابطه خویشاوندی رو قطع میکنه، این بهش میگن قاطع. پس وصل کننده رحم یا کسی که ارتباط خویشاوندی رو قطع نمیکنه، این فقط هدفش رضای خداست، انتظار پاداش و جزا نداره. انما نطعمکم لوجه الله لا نريد منکم جزاء ولا شکورا. به خاطر رضای خدا ما این کارو میکنیم، نه از شما انتظار پاداشی داریم نه انتظار چیز داریم که تشکری بکنید. پس هدف خداونده فقط. اما مکافئ نه، هدفش رضای خدا نیست، هدفش اینه که من میبرم اونم باید بیاره، اگر من بردم اون نیاورد خلاص منم دیگه نمیبرم. پس انسان مسلمان باید اون گونه عمل کنه که خداوند و پیامبرش خواسته. ما انتظار پاداش از دیگران نباید داشته باشیم، ما باید انتظارمون از خداوند باشه. انما الاعمال بالنیات و انما لکل امرئ ما نوی. اعمال انسان ها بسته به نیت اونهاست. من نیتم چیست؟ اگر نیتم خدایی باشه، برای رضای خدا باشه، خداوند همه امور رو درست میکنه، هموار میکنه. از دیگر آداب صله رحم اینه که انسان بر وصل رحم خودش مداومت بورزد.
صله رحیمی که با او قطع رابطه کرده، ارتباط خویشاوندی خودش رو با طرف مقابلی که با او قطع رابطه کرده برقرار بکنه و اذیت و آزار او متحمل بشه اگر اذیتش میکنه. خیلی هستن امروزه حالا به خاطر مشکلات گرفتاریایی که پیش میاد سر ناسازگاری با طرف مقابل برقرار میکنه و ممکنه باعث اذیت و آزار طرف مقابل هم بشه که امروزه واقعا بسیار این اتفاق میفته. به راههای غیر شرعی متوسل میشه، به جادو و جنبل متوسل میشه برای اینکه به طرف مقابلش اذیت و آزار برسونه. انسان مسلمان باید سعی کنه که این رابطه خویشاوندی رو قطع نکنه اگر همون طرف مقابل قطع کرده باشه و او رو اذیت داره میکنه. انسان به خاطر رضای خدا تحمل بکنه. این به حساب اذیت و آزار اون قوم و خویش یا جماعت خودش یا خویشاوند خودش رو رعایت بکنه و تحمل بکنه. میگه شخصی اومد نزد رسول خدا صلی الله علیه وسلم و فرمودند ای رسول خدا ان لی قرابة اصلهم و یقطعونی و احسن الیهم و یسیئون الی. میگه من خویشاوندانی دارم ای رسول خدا، من خویشاوندانی دارم که صله رحم رو انجام میدم نسبت به اونها، ولی اونها قطع صله میکنند، با من قطع رابطه میکنند. و احسن الیهم و یسیئون الی، به اونها خوبی میکنم اما اونها بدی جواب میدن، به من بدی میکنند. و احلم عنهم و یجهلون علی، اونها رو تحمل میکنم، بردباری میکنم در مقابل بدیهاشون، اما اونها به من بدی میکنند، بدرفتاری میکنند. فقال، رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند لئن کنت کما قلت، اگر واقعا اونطوری که تو میگی باشی و اون گونه که میگی هست، فکأنما تصفهم الملة، اگر این گونه باشه انگار که تو به اونها خاک میدی که بخورن یا خاکستر داغ میدی. یعنی این عمل تو مانند اینه که اونها دارن خاک میخورن یا خاکستر داغ میخورند. یعنی عمل تو خدایی است، عمل تو با ارزشه، ولی بدی که اونها در مقابل تو انجام میدند، اگر تو این کار رو داری میکنی انگار به اونها خاک میدی که بخورند یا اینکه خاکستر داغ دارن میخورن با این عملشون. ولا یزال معک من الله ظهیر علیهم ما دمت علی ذلک، و پیوسته از جانب خداوند کمک میشه به تو. ظهیر من الله معک من الله ظهیر، از جانب خداوند پشتیبانی تو میشه، کمک به تو میشه تا اینکه بتونی این بدی اونها رو تحمل بکنی مادامی که این گونه هستی. خداوند اذیت آزار اونها رو از تو دفع میکنه، پشتیبانت از خداوند. پس ما وقتی که هدف لله باشه، هدف خدایی باشه، پیامبر صلی الله علیه و میگه، میفرمایند ما دمت علی ذلک، دلالت بر این میده که انسان باید مدام و پیوسته در پی صله رحم باشه. اون صله رحمی که صفتش این باشه، یعنی صفتش بدرفتاری و بداخلاقی و بدطینتی باشه. چون اگر تو هم مثل اون انجام بدی،
تو هم مثل اون میشی دیگه، میشه قطع رحم دیگه. و از صفات بندگان خدا اینه که و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام. اگر انسانهای جاهل نسبت به اونها بد رفتاری کردن میگه درود خدا بر تو باد. کسی بیاد فحش و ناسزا و بد بیرا بگه، با تو جنگ و دعوا بکنه، بگی خدا حافظت باشه. درود بر تو باد. اما اگر انسان بدی رو با خوبی جواب بده، این واقعا تأثیر میذاره بر طرف مقابل. خود طرف مقابل هم خود دیگه انسانه، خداوند بهش عقل داده، دیوانه که نیست، آخرش میفهمه و هر چقدر داره بدی میکنه شما داری خوبی میکنی، آخرش خجالت میکشه، آخرش یعنی در او تأثیر میذاره. خداوند در قرآن کریم میفرماند ولا تستوی الحسنة ولا السیئة. هرگز کارهای خوب و کارهای بد مثل هم نیستند، مساوی نیست، هرگز. این خوب این بده. ادفع بالتی هی احسن. همیشه کارهای بد رو با کارهای خوب دفع بکن. فاذا الذی بینک و بینه عداوة کانه ولی حمیم. اگر بین تو و بین او دشمنی باشه، وقتی که تو بدی رو با خوبی جواب میدی، دیگه دوستی بسیار صمیمی به وجود میاد و ایجاد میشه. کانه ولی حمیم. خیلی دوست صمیمی و دو آتشه میگیم، اینطوری میشه. وقتی که او داره بدی میکنه ولی تو خوبی میکنی، جواب خوبی میدی. ولی اگر اون بدی کرد شما هم بدی بکنید، خب بدتر میشه. اون فحش میده شما هم فحش بده، بدتر میشه. ولی اگر او بدی کرد شما خوبی کردید، خب کم کم خودش خجالت زده میشه. پس ما باید این گونه رفتار بکنیم در مقابل خصوصا اقوام و خویشان و افراد دیگر. این دستور اسلامه. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که پایبند به دستورات دین مبین اسلام باشیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.